بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقوق زن در اسلام و با ارائه مسائلی مهم پیرامون حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته بحث جدیدی تحت عنوان گواهی در دین مبین اسلام، جایگاه اون، حکم شرعی اون، اهمیت اون و ذکر اون در قرآن کریم و سنت پاک نبوی، مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. همین مبحث گواهی در دین مبین اسلام به اتفاق یکدیگر ادامه می دهیم. در جلسه گذشته عنوان شد بر این که شهادت و یا همان گواهی در قرآن و سنت از جایگاه مهمی برخورداره و الله واحد عزوجل به همان گونه که بندگان خودش به امور شرعی مختلفی، به تکالیف شرعی گوناگونی مکلف فرموده، یکی از این بحث‌های مهم بحث گواهی و یا شهادت می باشد. بر اینکه در امور عادی و یا مهمی که در این دنیا برای یک مسلمان اتفاق می افتد، از لحاظ معاملات و داد و ستد و نکاح و دیگر مسائلی که در واقع برای جلوگیری از وقوع یک نوع دشمنی و یا عداوت و یا کدورت و یا هر گونه اختلاف نظری بین دو فرد، اینجاست که یک سری قوانینی در دین مبین اسلام وضع شده که در اون موارد بایستی ملاحظه شود. یکی از مواردی که در این باب از معاملات بایستی لحاظ شود بحث شهادت می باشد. چنانکه بین دو مسلمانی یک معامله داد و ستدی می شود، بنا به استدلال به قرآن کریم و سنت پاک نبوی این است که برای دفع هر گونه اختلاف نظرهایی بایستی در اونجا کتابتی، یعنی یک نوشته‌ای باشد و همچنین گواهانی باشند، تا اینکه در صورت ایجاد اختلاف، در حالتی که اختلافی اتفاق بیفتد، خب یک قولنامه‌ای باشد، یک نامه‌ای باشد که ارائه شود برای قاضی و یا اینکه گواهانی باشند. همه این مسائلی که مطرح شده در دین مبین اسلام و این یکی از انواع و اقسام دیگر مسائلی که در اونجا بایستی بحث گواهی و یا شهادت ملاحظه شود. اینجاست که در واقع طبق همین مسائلی که به ظاهر وجود دارند، طبق همین قرینه ها، قاضی اینجاست که یک حکم شرعی صادر می کند. این یک مورد. مورد دوم، بحث دیگری هم در جانب همین گواهی در دین مبین اسلام ما داریم. به عنوان مثال در بحث نکاح اونجاست که بایستی گواهانی باشند. در بحث رؤیت هلال بایستی همچنین گواهی باشد و در
مباحث دیگری، امور مرتبط به قشر زنان، اموری که در واقع مرتبط به امور خاص متعلق به زنان، و یا اینکه در مورد امور جنایات، قتل و کشتار و خونریزی و این گونه موارد. پس در هر مورد از این مواردی که مطرح شده، در اونجا دین مبین اسلام بنا به شرایط خاص و بنا به حالات روحی روانی اون شخصی که میخواد گواهی دهد در نظر گرفته. از این بابت گواهان یا اینکه از قشر مردان میباشند و یا اینکه از قشر زنان. و اینجاست که بحث گواهی در دین اسلام بحث مهمی است و اینجاست که دشمنان اسلام در واقع آمدن و همین قضیه تحت ذره‌بین خود قرار دادن تا اینکه بتوانند از این موارد برای خودشان دلیلی بیاورند و اون وقت شبهاتی وارد کنند. و با توجه به اینکه برنامه ما برنامه حقوق زن در اسلامی باشد، این است که همین بحث گواهی در دین مبین اسلام شبهاتی از طرف مخالفین و معاندین عنوان می شود که خب چرا در این باب از این قضایا اینجاست که گواهی یک زن نصف گواهی مرد به شمار می رود و شروع می کنند به شبهه پراکنی. اما اینجاست که این موارد عرض شد در نشست‌های گذشته هم عنوان کردم بر این که دین مبین اسلام در مورد کلیه این قضایا حالات این فرد گواهی دهنده در نظر گرفته است و اینجاست که به عنوان مثال در مورد مسائل مرتبط به خاص قشر زنان در اونجا گواهی مرد پذیرفته نمی شود، فقط و فقط گواهی زنان پذیرفته می شوند. در مورد امور مرتبط به جنایی، قتل و کشتار و الی آخر اینجاست که گواهی مرد فقط پذیرفته می شود، چرا که مناسب با شرایط خاص و هیکل و حالات روحی روانی یک مرد می باشد. و همچنین بقیه موارد که در نشست‌های گذشته به اون اشاره شد. و اینجاست که در نهایت به این نتیجه می رسیم بر این که الله واحد عز و جل خالق این مخلوق، خالق این انسان و خالق این همه بشریت و همه موجودات در واقع اونها را به اموری مکلف فرموده که متناسب است با وضعیت اونا و قانونی که الله واحد عز و جل وضع نماید مناسب است برای هر زمان و هر مکانی. دیگر کسی نمیتواند ادعا کند که فلان قانون در قرآن کریم ضعف دارد علیاذ بالله و یا فلان قانون در قرآن کریم در اون میتوان شبهه‌ای وارد کرد و یا اینکه فلان قانونی در قرآن کریم این قانون قانونی است که در مورد قشری جانب اجحاف در نظر گرفته. پس این همه ادعاهای پوچ و عاری صحت می باشند. مگر می تواند یک انسان یک قانونی وضع نماید که این قانونش بتواند در مقابل قانون الهی قرار داد؟ به هیچ وجه. قانونی
و قانون وضعی بشریت از جمله قوانینی هستند که ثابت نیستند، به استمرار با توجه به شرایط زمان و مکان در حال تغییر می باشند. اما اون قانون الله واحد عز و جل، اون قانونی که وضع کرده در قرآن کریم، اون قانونی که وضع نموده برای بشریت، قانونی ثابت و لا یتغیر، قانونی است که صالح است برای هر زمان و هر مکان، قانونی است که مناسب است با شرایط هر فرد در طول تاریخ. همان قانونی که الله واحد عز و جل وضع نموده، همان قانونی که در قرآن پیاده شده و بر قلب پاک پیامبر بزرگوار اسلام سرور بشریت علیه الصلاة و السلام 1400 و اندی سال قبل نازل شده، به همان گونه که همان قانون برای اون جامعه اون روزی، برای اون جامعه در واقع مختصر کوچک 15 قرن پیش، همان قانون که در 15 قرن صالح است و مناسب بوده، امروزه بعد از گذشت 15 قرن هم قابل اجراست، کهنه نمی شود، بلکه بالعکس روزانه با پیشرفت زمان، با پیشرفت تکنولوژی و بارو آوردن بشریت به تخصص و تکنولوژی، اینجاست که به اسرار و رموز این قوانین پی میبرند. یعنی روز به روز در واقع ثابت می شود بر این که بله، این قانونی که 15 قرن گذشته به عنوان یک قانون برای اون جامعه نازل شده، همان قانون مناسب است برای وضعیت جوامع امروزی و همچنین برای آینده. و هرچه بشریت جلو می رود و هرچه بشریت در واقع در جوانب پزشکی و تکنولوژی و غیره پیشرفت می کنند، به اعماق این قوانین پی می برند، به راز و رموز و سر و حکمت این قوانین می رسند. اینجاست که به این نتیجه می رسیم که این قوانین الهی ضمن این که ثابتند لا یتغیرند، باز هم روزانه ثابت می شود بر این که اعجازی در اونها نهفته شده. پس همین قضیه بحث گواهی در دین مبین اسلام اینجاست که توسط چه کسی این مسائل عنوان شده؟ توسط دین مبین اسلام. در قرآن و سنت نبوی این قوانین وضع شده و این قوانین ربانی و نبوی توسط شاگردان وحی رضی الله عنهم جمیعا برای مردم ابلاغ شده است. پس اون قوانینی که در قرآن کریم نازل شده، در سنت پاک نبوی پیاده شده و راه و روش شاگردان پیامبر علیه الصلاة و السلام و به ویژه خلفای راشدین بر این قوانین، یعنی یک اجماعی است از جانب اهل علم بر این قوانین، بر این که این قوانین در قرآن و سنت ثابت شدند، پس محال است که در اونها اجحافی مشاهده شود، محال است که در اونها در واقع خلاف اولا در نظر گرفته شده باشد. و به این نتیجه می رسیم بر این که تمام شبهاتی که القا می شود در این مورد شبهاتی هستند که عاری از صحتند
و به هیچ وجه حتی 1% نمیتوان به اینها نمره داد. توجه بفرمایید بینندگان عزیز محترم، این قضیه گواهی در دین مبین اسلام و از این بابت به این نتیجه میرسیم برای اینکه الله واحد عزوجل در مورد همین قضیه گواهی اهمیت بسزایی داده است و اینجاست که آیات کریمه زیادی در قرآن کریم نازل فرمودند که در مورد این بحث سخن میگویند، تا اینکه در واقع الله واحد عزوجل به بندگان خودش چنین پیغامی برساند که بحث گواهی بحث مهمی است، در مورد اون بیخیال نباشید، اون را جدی بگیرید. چنانکه شخصی به گواهی مکلف شد و از او درخواست شد که در این باب از قضایای مختلفی هرچه باشد، چنانکه در واقع اطلاعاتی داشته باشد، شرعاً اینجاست که مکلف است که گواهی بدهد و فراتر از این و مهمتر از این که گواهی دادن طبق هوا و هوس نباشد، چرا که در نتیجه همین گواهی دادن یک حقی ثابت می شود و یک حقی در مقابل چه پایمال می شود. و چنانکه یک شخص مسلمانی در مورد همین گواهی از روی منافع شخصی خودش و یا مطامع شخصی و یا از روی هوا و هوس و بدون در نظر گرفتن الله واحد عزوجل به ناحق گواهی دهد، فردای روز قیامت مؤاخذه خواهد شد. و از این بابت که بحث گواهی در دین مبین اسلام یک بحثی است که در واقع مسئولیت می باشد و اینجاست که در بعضی از قضایا اینجاست که شریعت اسلامی قشر زنان از یک سری گواهی معاف دونسته تا این که در واقع مسئولیت او کمتر کند و این یک رحمتی است به قشر زنان و این مهمترین حقی است از حقوق زنان که در دین مبین اسلام رعایت شده، که با توجه به شرایط و حالات روحی و روانی اونها همین مبحث هم در نظر گرفته شده نسبت به اونها، برای اینکه در جوانبی گواهی دهند که مناسب است به حالات اونها، در مسائلی گواهی دهند که دچار خطا و لغزش و تقصیر و در نهایت مرتکب گناه نشود. و اینجاست که دین مبین اسلام در بعضی از قضایا گواهی مرد 2 برابر گواهی زن قرار داده است. همین مبحث مهم به اتفاق یکدیگر در نشست آینده ادامه میدهیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.